سلامی دوباره، من سعید حسینی هستم و اینجا استودیو پیدیو هستش و شما بیننده دومین برنامه تستوری هستید. امیدوارم از برنامه قبلیمون حسابی لذت برده باشید و کیف کرده باشید. اینو به خاطر بسپرید که تستوری به سوالات عجیب غریب من و شما پاسخ میده. چند وقت پیش رفتم اتاق همکار عزیزم آقا صادق و سلام صادق گل. چطوری؟ قربون لفظه. آقا یه نظیرم تو من قرار چیکار می‌کنی؟ آقا نفس روشن همونجا یه فکری بزنم رسید. گفتم شاید برای خیلی‌ها سوال باشه وقتی سیستمشون روشنه و داره کار میکنه و قطعه رو یهویی ازش جدا کنی، برای سیستمش و قطعات سیستمش چی پیش میاد؟ اگه این سوال همین الان در ذهن شما ایجاد شده، این برنامه رو تا آخرش ببینید. حالا میریم سراغ تست هام. ما یه سیستم کامل داریم، یه عدد مادربرد، CPU i3، 2 ماژول رم DDR4، کارت گرافیک 1050 Ti، هارد 1 ترابایت و پاور 650 وات. ما ویندوز رو روش نصب کردیم که تستامون رو کامل و دقیق بگیریم. خیلی‌ها میگن وقتی قطعه الکترونیکی به برق وصله، یهویی اونو از برق جدا نکنید که امکان آسیب دیدگیش خیلی زیاد میتونه باشه. ما میخوایم اینو روی کامپیوتر تست بکنیم که واقعا ببینیم چه اتفاقی براش میفته. بریم سراغ اولین تستمون. یه 10 باری میخوایم برق رو از پاور سوا کنیم و یهویی خاموش کنیم سیستمو، ببینیم چه اتفاقی میفته. این اولین بار. سیستم بالا اومد، بریم مرحله دوم. خدا رو شکر قطعات ما بسیار بچه‌های خوبی بودن و با اینکه 10 بار برق رو یهویی ازشون جدا کردیم، هیچ اتفاقی براشون نیفتاد. بریم سراغ برق مادربرد. یهویی رو میکشیم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب سیستم خاموش شد، خدا رو شکر همه چی از کار افتاد. دوباره تستش میکنیم. امیدوارم همچنان حالشون خوب باشه. همونطور که دیدید بازم هیچ اتفاقی برای سیستم نیفتاد با اینکه کابل برق رو یهویی از مادربرد سوا کردیم. کابل CPU بسیار میگن حساسه. بازم روشن شد. بریم خیلی بالا بیاد. قاعدتا تصویر نمیده. در حینی که داره فن میچرخه میخوام دوباره وصلش کنم. اینم یه ولکام خیلی خوشگل. همونطور که دیدید با کشیدن کابل برق CPU سیستممون همچنان سرمرو گنده است. نوبتی هم باشه نوبت رمای خوشگل ماست. بریم سراغش.
همونطور که میبینید سیستم همچنان داره کار میکنه و داره به کار خودش ادامه میده با اینکه من رمو یهویی کشیدم از سیستم. خب رمو زشت برداشتیم دیگه، دوباره بسیم سرش عیبه بخوره. خب رمو به سیستم برگردوندیم، سیستم پس دادیم. خوشبختانه مجددا بازم اتفاقی نیفتاده و من واقعا شخصا خیلی خوشحالم. خودم خیلی این سوال برای من پیش اومده بود و فکر می‌کردم یه آسیب جدی می‌بینه سیستم، ولی بازم می‌بینید سیستم بالاست رو داره کار میکنه و به فعالیت خودش ادامه میده. به یکی از رم هامون استراحت میدیم و تک ماژول تستمون رو انجام میدیم. سیستم روشنه. همونطور که میبینید سیستم تصویر میده ولی حرکت نمیکنه. به اصطلاح بهش میگن هنگ کرده سیستم و نیاز به یه ریستارت داره که فکر کنم دیگه روشن نشه بدون رم. البته نوبت میرسه به یه قطعه بسیار دوست داشتنی، البته واسه گیمرها. بله درست هست، کارت گرافیک. میخوام در حین که داره کار میکنه از سیستم جداش کنیم. و دوباره بذاریم سر جاش. یه صدای عجیبی از کارت گرافیک داره در میاد. امیدوارم که خراب نشده باشه واقعا. نمیدونم خوشحال باشم یا ناراحت. با این حال قطعات ما دارن همچنان کار میکنن و به کار کردنشون دارن ادامه میدن. حدس میزنم بعضی از شماها دارید تو ذهنتون یه چیزایی رو مرور میکنید و با خودتون میگید که من آدم بدشانسی ام، اگه از بغل کامپیوترم رد بشم امکان خرابی در کامپیوترم وجود داره. واقعیتش من با شما موافقم و خودم همین فکر رو میکنم. خیلی وقتا امکان از کنار کامپیوترم رد بشم و خراب بشه. همونطور که دیدید با تمام رفتارهای غارنشینی من هیچ اتفاقی واسه این قطعات نیفتاد. دیگه نمیدونم چه رفتاری باهاشون باید میکردم تا خراب بشدن. شاید با این بشه یه کارایی کرد.